اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. یکی از مسائلی که دمنی معاشره ما دمنی سوشال میدیا حتی انسان مینگرنه، یعنی دمنی معاشره هم هسته، دمنی سوشال میدیا انسان مینگرنه بعضی اوقات و یکی بعضی از افرادها که مخالف دین هستن و مخالف مذهب هستن و یک افکار سیکولر دارن یا خودش سیکولر هستن، اینها همیشه درباره علما ما یعنی گفتگو مونن که علما نباید در سیاست حصہ بگیره یا حتی اصلا دین که سیاست جدا است و دین مربوط به مسائل شخصی انسان است. می روزه بر بگیر، نماز بر بخوان دیگه، بس ختم خلاص. و در نظر از ما این مسئله بسیار مهم است که ما باید برش دیسکس کنیم و تفصیلا دیسکس کنیم، تمام جوانب چی که اسلام واقعا نمیتونه مگه که مربوط به مسئله فردی انسان هست دین. ما قبلا دو ویدیو درباره شی به طور کلی جور کردم، تعریف سیاست را کردم و اقسام سیاست را و بعضی از قرآن را هم میتر مطالب بیان کردم. البته کتاب لیکای کردم ان شاء الله که تکمیل شد میتر است ویدیو جور کردم ورم. لذا یک سلوگان می یک دمنی سوشال میدیا یا افرادهایی که سیکولر هستن اونام دین و سیاست خاصا دین که اسلام هیچ رابطه نداره. ازول اگر هم به طور کلی اگر تو کنی یک پراکنده اگر گپ بزنم که قرآن اگر تو کنی، آیات قرآن اگر تو کنی، روایات اگر تو کنی، سیره معصومین علیهم السلام را تو کنی، یعنی سیرت معصومین علیهم السلام و سیره علما را، بعضی از علما را که انسان در طول زمان تو غمونه میگن که واقعا سیاست جزئی از دین است، جزئی از اسلام است، جزئی از مکتب تشیع است. من سیرت امام حسین علیه السلام که در کربلا قیام کرد و خلاف یزید بال شد، خلاف حکومت بال شد، اینج نشودت که واقعا دیگه دین مربوط به مسائل شخصی انسان ها، مسائل شخصی یک مردم یک معاشره نیست، بلکه باید وارد میدان سیاست شد و یک بلوغ از این مسائل ها که به طور مفصل باید طرف شی جوان ها توجه کنه. البته از اول به این نکته هم باید توجه باید دلاو کنم که در طول تاریخ علما که مشکلات حاکمای جور روبرو بودن، افرادهای مخلص نداشتن و از او خاطر و او سیاسی سرگرمیار که باید از خود نشون میدادن او را نشون دادن نتونستن. بعض اوقات متاسفانه از بعض جایا آدم میگن که بعضی از علما حتی در زمان در مقام بالم قرار گرفته و او دین و سیاست را جداییش بیان مونن و امی سیکولر افراد را موقع میدن که باید گوار و نام به عنوان یک تایید خوب به عنوان یک دلیل که پیش کنه. لذا واقعا اینا در نظر از مسئله تعلیمات اسلامی بنیاد و اساس اسلام همیه که تو حتی کارهای شخصی تو کمتر است، بلکه دین اسلام مربوط به اجتماع بیشتر است. یک قدر مطالب زیاد است. خود قرآن را اگر تو کنی بسیار زیاد مطالب اجتماعی را بیان کرده و ما در نظر از مگر یک عالمی باید و او د سیاست سنگره و مسائل اجتماعی معاشی خو غافل بمنه و د کنج یک جای قرار بگیره و منش ابلیتی و صلاحیت هم باشه دیگه او کدی معاشی خو کد دین و کد اسلام خیانت کرده. لذا اساس دین یعنی سیاست یعنی دین. البته سیاست شیطانی سیاست ما قبول نداریم بلکه الهی سیاست که ان شاء الله اینا راستی در خدمت شما میگم. لذا ای کی مگه سلوگان مگه که یک مثال میزن که ملا کی دور مسجد تک ای بالکل غلط است و ما قبول نمونی. دو ویدیو جور کردم شما در منی چینل از ماتمن که استونا اور توخ میتنین و ای مطالب را به عنوان یک مقدمه و بحثی پراکنده که زیبات مو سلسله دروس دین و سیاست رابطهش بیان مونم. حتما شما توخ منین. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.